این پرده که درست میکشه برنج بریزه رقابت توی بازار چی؟ این اونو خراب میکنه. این الکی میگه من فلانیم، خودشونو به جای همدیگه جا میزنن. من تازه 1 سال اومدم توی این شغل. الان یک سال اوایل که من اومده بودم، اونایی که قدیمی بودن هم گفتن این گوشتاش یخزده است، این اینجوریه، این اینجوریه، مال اینو نخورید، غذاش خوب نیست. اصلا مهم نبود. هر کی مشتری کیفیت رو ببینه خودش تصمیم میگیره کجا غذا بخوره. این پرده که درست میکشید در کجا گوسفنده دقیقا؟ مال بغل روده است. بغل رو. آره. اصلیت میگن کباب یونانی.
ادویه مخصوص. یه کاری بود؟ آن چی میگم؟ ترکیبیه. این یه چیزی مال خودم نه، این کسی نه، فقط مال خودم. اگر بوده خواهد که با ما حتی نایی او پرشیه و 206 ده تو الان بنو هنه یا نه بازم داری می؟ نه هنه میشه بریم پانه بزنه؟ میشه بوده بیاد پانده بوده چیزایی در مریض اون جوازه اون بشی بس آوردن نمویه ها؟ آه آوردن نمویه دیگه باید دواره اوی بیسن کوبیده سیغه کوبیده جمع بودی دیگه پای کبابی خودمون دنبال انبار میگردم برنج برنج بریزه